بسم الله الرحمن الرحیم. یا رحمان یا رحیم. ای گل ز قیام تو به پا خواست قیامت، هر سم ز قیامت نبری جان به سلامت. هر غنچه که بشکفت و دمی جلوه گری کرد، دیری نکند در چمن عمر اقامت. ای خوشم عارف سالک که ز ره آگاه است، حاصل زندگیش دیدن روی شاه است. گر جهان بینی و بس فرق تو با حیوان چیست؟ گر جهان بینی و بس فرق تو با حیوان چیست؟ چشم انسان همه بینای جمال الله است. سر کویت شده از خون عزیزان دریا، مگر ای جان جهان کوی تو قربانگاه است. مولا خود که باشی تو که هر جام بدوزم از بس، خود که باشی تو که هر جام بدوزم از بس، پیش بالای تو چون آبربان کوتاه است.
ای که اندر پی اون شاه زغن میگردی، اونی که دنبال 2 روز زیبایی دنیا، واقف باش به من. این که اندر پی اون شاه زغن میگردی، واقف رفتن خود باش به راهت شاهم. ای که اندر پی اون شاه زغن میگردی، واقف رفتن خود باش به راهت شاهم. مولا چه شود کام روا خواهی و خرم آرام، ای که بر ما برسد هرچه تو را دلخواه است. اگر لطف تو هم بدرقه ره نشود مولای من، اگر لطف تو هم بدرقه ره نشود، که گوهر دارم و 100 راه زنم در راه هست. گر من از خود نیم آگاه صغیر و غم نیست، بنده پیر مغانم که ز من آگاه هست. به خودش قسم خوب خدای مهربونی، ابی عبدالله وصیت باباش امیرالمؤمنین فرمود بابا خدا بهترین نعمتشو در اختیار بنده هاش قرار داده، کلیدی در اختیار بندگانش قرار داده که بالاتر از اون کلید وجود نداره. چیه بابا یا علی؟ فرمود بابا کلید توبه. امروز 2 جمله برات بگم که روز عاشورا واقع شد. ببین یه لحظه اگه خدا بخواد عنایت کنه اینطور عنایت میکنه. گفت روز عاشورا بود، دیدم وسط میدان
ابی عبدالله نیزه رو تو زمین فرو برده، سر مبارک رو به نیزه غریبی گذارده. صورت رو به لشکر عمر سعد میکنه، فرمود دیگه این طرف کسی رو ندارم، بین شما مردم کیه من حسین رو یاری کنه؟ کیه بین شما از حریم پیغمبر دفاع کنه؟ دو نفر از سران لشکر عمر سعد، یکیشون نامش ابوالهلوفه، یکیشون نامش سعد، فرزندان حرص انصاری هم. این دوتا برادر صورتاشونو به هم دیگه کردن. ابوالهلوف صدا زد داداش، این آقایی که وسط میدون سرش به نیزه غریبیه، میدونی کیه این آقا؟ صدا زد داداش میشناسم، این آقا پاره تن فاطمه. داداش داره طلب کمک میکنه. داداش بیا بریم بگیم ما اومدیم. گفت به چه روی بیا؟ من و تو از صبح تالا داریم خونه عزیزاشو میریزیم، چطور بریم بگیم ما اومدیم؟ داداش ما بودیم خونه علی اکبرشو ریختیم و خونه برادرشو ریختیم، چطور بریم بگیم ما اومدیم؟ من خجالت میکشم. گفت داداش از همینجا جنگو شروع میکنیم. یه مرتبه ابی عبدالله دیدن بین لشکر عمر سعد گرد و غبار بلند شد، جنگی شروع شد. همین جملات برای مردم کرد. اینام انصار حسین حساب شد، اینام اولیاء الله شد. ابی عبدالله وسط میدان، همینطور که این سرو به نیزه غریبی گذارده، صورتشو بلند کرد. خدا شکرت میکنم، این دم آخر دو نفر دیگه با تو آشتی کردن. خدا شکرت میکنم. گرد و غبار خوابی، همینطوری که حسین ایستاده. آقا دیدن دو تا دونه بدن و مقابلشون انداختن، یعنی حسین کنار این بدن ها میره. اینایی که خون عزیزاشو ریختن، فرماندهی لشکر عمر سعد به دوششون. ابوالهلوف داره انتظار میکشه. ابی عبدالله سراسیم اومد، سر سعد و به دامن گرفت، دید از دنیا رفته. اومد سر ابوالهلوف رو به دامن گرفت. ابوالهلوف فکر کرد و بدن سر رو از بدنش جدا کنم. چشمشو باز کرد، دید از محاسن حسین داره اشک جشمش رو صورتش میریزه. ابی عبدالله داره اشک میریزه. سر ابوالهلوف رو به سینه گرفت. ابوالهلوف چشما رو باز کرد، یه جمله بیشتر به حسین نگفت.
صدا زد آقا عربی الله آیا از ما دو تا برادر راضی شدی یا نه؟ مصیبت نخوندم چرا گریه میکنی؟ تو هم امروز زیر این خیمه بگو حسین ما دیگه دستمون به خون جوونات آغشته نشده، ما دیگه بدل زینب تو رو نلرزوندیم، جون مادر دم جون دادن بیا سر مرم به دومنت بگی آقا یا ابا عبدالله. قافله نزدیک شام شنید السلام علیک یا ابا عبدالله، کف و قلب بشر مونس و دمساز حسین است، در خلوت جان محرم هر راز حسین است، زهرا و علی هر دو چو دریای گوهربار، خلقت صدف است و گوهر راز حسین است. ای مظلومم حسین عمر استد خولی رو صدا کرد، خولی هوا خیلی گرمه، وقت داره میگذره دیگه وقتشه بری کار حسین رو تموم کنی. خولی میگه اومدم تو گودی قتلگاه، دیدم اینو حسین صورتش رو زمین گذارده، بدنم بنا کرد بلند، دویدم از گودال بیرون. آی عمر استد من این کارو نمی کنم، من دستمو به خون حسین آلوده نمی کنم. سنان ابن انس و صدا زد، آی سنان وقت گذشته هوا خیلی گرمه، دیگه برو کار حسین رو تموم کن. سنان میگه وارد گودال قتلگاه شدم، میگه دیدم حسین صورتشو بلند کرد، یه نگاهی به من کرد، بدنم لرزید، دویدم از گودال بیرون. عمر استد من این کارو نمی کنم، نه این کارو نمی کنم، خدا لعنتش کنه، شمر جلو اومد. عمر استد بده کارو تموم کنم، فرصت داره میگذره. خنجر برهنه رو به دست گرفت، اومد رو تل زینبی، خدا لعنتت کنه، از رو بلندی با این شکم آش خودش رو سینه حسین انداخت، یه مرتبه چشماشو باز کرد آقا، سینه سنگین شد، دیدن و شمر و جان سنحلا صدرک. آی امام زبون عوض میخوام آقا، دیدن شمر رو سینه شور نشسته، یا بقیت الله همین دو جمله رو برات بگم، آی آبرو دارا، آی گرم دارا، آی مریض دارا، زیر خیمه اربابتونی. سر رو جدا کرد اما این بدن داره میره. سادات اجازه میدید یه نام از مادرتون ببرم؟ تو که کارتو تموم کردی. هلال میگه
گرومو بشن کردم، گفتم دیگه چرا بدنت میلرزه، چرا رنگت بریده، صدا زد هلال، من کسی رو ندیدم اما هلال وقتی رو سینه حسین جذبه بودم سر و از بدن جدا می کردم. آی هلال دیدم صدا لاله یه مادری بلنده، همین صدا میزنه قریب مادر حسین، آی مظلوم مادر حسین. فرهایتی از جانب هم معجزه‌ای بود، اون آیه که اندم کند اجاب حسین است. اللهم لعن اول ظالم ظلم حق محمد و آل محمد و آخر تابع له